امروز میخوایم یک چنین یو آی رو برای اپلیکیشن خودمون توسط فلاتر پیاده بکنیم که یک لیست ویوی داریم که هر بار روش کلیک میکنیم به صورت یک انیمیشن عکس ها جابجا میشن و بعد از جابجا شدن عکس ها ما یه سری دیتیل ها و عکسایی داریم که روی به اصطلاح با انیمیشن دارن به سمت چپ و راست جابجا میشن و روی متن ما میافتن. یعنی نگاه کنید اینجا عکس من میافته روی متنم و خیلی زیبا، هر کدوم بک‌گرانداشون متفاوته و عکس من هم به اصطلاح روی متن من داره جابجا میشه. بریم این ویدیو رو ببینیم که چطور پیاده‌سازی می‌کنیم. قبل از این کارو شروع کنیم ازتون می‌خوام که اگه تا الان چنل سابسکرایب نکردید حتما دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله بغلش هم بزنید که به محض اینکه من ویدیوی جدید گذاشتم میتونید تشریف بیارید و ویدیوی جدید ما رو هم تماشا بکنید. بریم سراغ کار. آموزش پیاده‌سازی چنین انیمیشنی رو هم شما میتونید داخل چنل ASMR ما تماشا بکنید. لینکش رو داخل دسکریپشن میذارم، میتونید برید اونجا و ببینید که چطور میتونید یه چنین استک و آلبومی رو درست بکنید. خب بریم سراغ کار. اولین کاری که من میخوام اینجا انجام بدم اینه که میخوام بیام تو سمپلز. یه ذره این پروژهمون انقدر کد کثیف و عجیب غریب زدیم که پروژهمون به هم ریخته. خب ترافل میام اینجا و در داخل ترافل من یه دونه دارت فایل میسازم به نام ترافل اسکرین و داخل این ترافل اسکرین میام میگم که مثلا استیتلس میزنیم، هر موقع نیاز داشتیم استیتفولش میکنیم ترافل اسکرین. خب میام اینجا میگم که اسکافولد و این از اسکافولد ما ایمپورت میکنم که لایبرری متریال رو. داخل این اسکافولد خودمون ما اپ بار نیاز نداریم چون که اون بالا قراره که عکسمون قرار بگیره و فقط بهش بادی میدیم. در داخل بادی هم یک به اصطلاح میتونم بگم که ما یه استک نیاز داریم، استک، و در داخل این استک هم قبل از اینکه من بیام سراغ این صفحه این ترافل رو به مین دارت خودم اضافه بکنم، بیام بگم که ترافل اسکرین و یه بار دیگه هم بگیریم. خب این ترافل اسکرین ما هست و کاری که من اینجا میخوام انجام بدم، اولین ویجت میخوام یه پوزیشن بهش بدم که اون عکس های بالایی ما رو شامل بشه، عکس های بزرگ رو شامل بشه. میام اینجا بهش میگم که یه پلیس هولدر مثلا میذارم و از به اصطلاح هایتش رو حتی پوزیشن که اینجا من کانتینرش رو رنگش رو قرمز بدم که بتونیم قشنگ ببینیم. colors dot red و میام اینجا کاری که میکنم این استک رو میندازم داخل یک کالم و در پایین این کالم یا میتونم این اکسپندد رو میتونم به اینا سایز بدم، میتونم به این پوزیشن یا کانتینر یا خود استک سایز بدم که من اینجا نمیخوام این کارو بکنم. میخوام نصف صفحه رو بگیره و باقی صفحه رو دیگه یا مثلا 2/3 صفحه رو بگیره و باقی صفحه رو دیگه یک کالم دیگه اکسپندد دیگه شامل بشه، که برای همین من بیام اینو میذارم داخل یک اکسپندد و فلکسش هم حالا مثلا میذارم 2. میام بعد از این اکسپندد و یک دونه اکسپندد دیگه اینجا میذارم فلکسش هم همون 1 بمونه. خب حالا ببینیم که چطور میشه. نیست که 2/3 صفحه رو گرفت، من اینو 1ش میکنم. همین اندازه ها کافیه تقریبا. اگر نیاز بود حالا فاصله‌شون یکم بیشتر میکنیم، ارتفاعش رو یکم بیشتر میکنیم. برای استکمون دیگه یک فلکس 1 دیگه نذارید دیگه، خودش به صورت دیفالت فلکس 1 هست. اگه میخوای بیشتر از فلکس 1 باشه اضافه بکنید. خب بعد از اینا من میام اینجا در داخل کانتینر و داخل این پوزیشن این کانتینرمون که اوکیه، فقط من میخوام یکم ارتفاعش رو کمتر بکنم. یعنی بیام بگم که شما از باتم مثلا بیا 100 تا فاصله داشته باش. خب از دور و بر که هستی اوکی. البته من بعد اینجا لفت 0 رایت هم 0 و تاپ 0 رو هم بهش بدم. حالا میام اینجا کلیک میکنم، میبینید که الان فاصلش از پایین 100 تا به اصطلاح بیشتر میشه کم و فاصله میگیره. میام در کنار این یه پوزیشن دیگه هم میدم، این برای اون لیست ویو مونه، این برای اون لیستیه که اینجا داشتیم و در داخل اون ما میایم و از یک
لیست ویو استفاده میکنیم. میام بهش میگم که لیست ویو دات بیلدر و سپریتد البته میزنم و اینجا میام میگم که از من یه کانتکست میخواد. بخشید کجا دارم مینویسم؟ اینجا میام میگم که از من یه کانتکست میخواد، یه ایندکس میخواد و separated builder رو هم من بذارم اینجا به همین شکل. از من یه دونه کانتکست و ایندکس میخواد. اینجا میگم که برای من ریترن کن یه سایز باکسی با ویس مثلا 10، فعلا همین اندازه باشه تا بعدا بیشتر تست بگیریم ببینیم که اگر نیاز بود بیشترش میکنیم. اینجا من میگم که ریترن کن برای من یه ایمیج دات استی رو. بعد اینکه چه استی رو برای من ریترن بکنه میخوایم بیایم در مورد عکس صحبت بکنیم. داخل اسست و فولدر ترافل ما یه دونه به اصطلاح عکس هایی داریم که دوتا هستن، بک‌گراند ایمیج و فرانت ایمیج هن. یعنی یه دونه مثلا عکس ژاپن هست که این بک‌گراند ایمیج و این فرانت ایمیج، یعنی دیگه به اصطلاح ترانسپرنت و پی ان جی و اون بک‌گراند رو دیگه نداره. برای مثلا کوالالامپور هم به همین شکل این بک‌گراند قرار میگیره و این یکی میشه فرانت ما. که چرا میخوایم این کارو بکنیم؟ برای اینکه ما میخوایم که این در حال اینکه داره حرکت میکنه اون پشت یه دونه متن نمایش بدیم و این عکس ما بیفته رو اون متنمون. یعنی یه متن بزرگی اینجا داریم و این عکسمون میتونه بیاد رو اون مثلا متن ما، متن بزرگمون انیمیشن بشه و به اصطلاح حرکت بکنه. خب کاری که من اینجا انجام میدم اینه که میام در داخل همین ترافل و یه دونه دارت فایل جدید به وجود میارم به نام ترافل فوتو یا ترافل مدل. بعد این ترافل مدل از من چیا میخواد؟ یه کلاسی میسازم به نام ترافل مدل و از من یه دونه استرینگ بک‌گراند ایمیج میخواد، بک ایمیج، و یه دونه استرینگ دیگه یه فرانت ایمیج میخواد، میگه فرانت ایمیج، و یه دونه دیگه هم نام میخواد، نیم اون به اصطلاح منطقه یا اون شهری که میخوایم حالا بهش مسافرت بکنیم، سفر بکنیم. میام توی generated constructor و اینم از این کپی اوکی رو میزنم و این ترافل ما ساخته شد. حالا میام اینجا میگم که final list، یه لیستی میخوام از travel مدل. خب travel مدل و در اینجا اسمش میذارم travel مدل مساوی با و این از این travel مدل رو من ایمپورت میکنم و بعد از اون میام اینجا از من travel مدل میخواد، travel مدل بک ایمیج چی باشه، فرانت ایمیج چی باشه. میام اینجا asset ایمیج assets دات مثلا عکس‌ها چی بودن، عکس‌ها مثلا میام میگم assets دات جاپان خب travel back image و اینجا هم دقیقا میام میگم assets دات جاپان front image و اینجا میام در مورد نامون، شهر رو یا هر چیزی هستش رو مینویسم. خب توجه داشته باشید من اینجا این مدل سازی رو تکمیل میکنم و بعد ادامه ویدیو رو با هم دیگه انجام میدیم. خب مدل سازی ما انجام شد و لیستی از مدل های خودمون رو ساختیم. اینجا کاری که الان ما نیاز انجام بدیم اینه که من میام داخل همین list view dot separated خودم و item count رو میذارم travel model dot links و اینجا عکس خودم رو هم میگم که travel model در این ایندکس برا من مثلا اون background image رو نمایش بده. یه آتریلود میگیرم ببینیم به چه شکلی در میاد. اول از همه من خب یه دونه پاپ گت بکنم، بعد از اون هم بیام اینجا دایرکشنالیتی یا بهتر بگم که اسکرول دایرکشن خودم رو بذارم axis dot horizontal. خب عکسمون بالا اومد ولی آن جوری که ما میخوایم نیست و یکم تفاوت بدیم اینجا رو. من از باتم میگم 0، از رایت میگم که 0 و از لفت هم میگم 0 فاصله داشته باشه. ولی اینجا من میخوام که به این
هایت خودمون ببینم که هایت هم میگیره. بله هایت هم میگیره. من اینجا میخوام 100 تا مثلا به این هایت بدم. بریم ببینیم که الان به چه شکلی در میاد. الان میاد اینجا. خب یه ذره هایتش رو من بیشتر بکنم 150 مثلا و به این شکل در میاد. مورد بعدی که من میخوام اینجا انجام بدم اینه که این ایمیج من بره داخل یک کلیپ آرکت و یه border radius هم میخوام بهش بدم. بیام بگم border radius دات circular مثلا 20. ببینم اگه زیاد نباشه اوکیه. مورد بعدی این که من اینو داخل یک aspect ratio هم میخوام بندازم. یه ذره میخوام به این شکل دراز بشه نه به اون شکل. یعنی من بیام اینجا و اینو بندازم داخل یک مثلا aspect ratio ببینم جواب میده. اینو بذارم aspect ratio شو میذارم 1:1 و البته که من اینجا بیام و ایمیج خودم رو فیتش رو باکس فیت رو کاور بکنم. باکس فیت دات کاور. بریم ببینیم چطور شد. خب میبینید که به این شکل عکسای ما در اومد. مورد اول این که من یه پدینگی هم به این میدم. پدینگش رو میگم که edge insets dot symmetric horizontal و مثلا یه 10 تا اینجوری بهش پدینگ میدم و یه هات ریلود. میبینید که عکس ما به این شکل در میاد. خب این شده از به اصطلاح لیست ویوی که ما پایین این وضعیت داشتیم. حالا شما برای اینکه یکم زیباترش بخوای بکنی میتونی بهش فیزیکس مدل بدی، یه الیویشنی پایینشون بیاد، یه کارایی میتونی باشون بکنی که جذابتر بشن یا حتی میتونی بهشون انیمیشن هم اضافه بکنیم. خب این شده از لیست ویوی پایین ما. حالا من کاری که میخوام انجام بدم اینه که برای اینا میخوام یه دونه جستر دیتکتور بنویسم و مثلا میخوام بگم که یه دونه جستر دیتکتور و اینجا میخوام بیام بگم که آن تپ و در داخل این آن تپ. خب حالا کاری که من میخوام اینجا انجام بدم اینه که من میام اینو کلا ترافل مدل رو از اینجا برمیدارم، میرم مینازم داخل ترافل اینجا، داخل اینجا و asset رو بهش اد میکنم. بعد از اون من میام داخل ترافل اسکرین و این ترافل اسکرین خودم رو به یک stateful ویجت تبدیلش میکنم و در داخل اینجا قبل از متد بیلد میام یک وریبلی رو به نام که از نوع ترافل مدل هستش به نام selected میگم که ترافل مدل دات مثلا last رو در داخلش قرار میدم. حالا یا چیلود بگیریم یا یه بار دیگه رام بگیریم ببینیم که همه چی اوکی هست. بله همه چی اوکیه مثل قبله و اینجا کاری که من میخوام انجام بدم اینه که بیام و داخل این کانتینر خودم و اینجا میخوایم مثلا اینو تبدیلش بکنیم به دیتیلمون. میتونم بیام اینجا و یه دونه ویجت بسازم به نام travel detail یه state list ویجت از من میخواد به نام مثلا travel detail و میام اینجا مثلا از من فعلا یه استک بهش میدم تا به اصطلاح ادامهش رو پیاده‌سازی بکنیم. میام داخل travel و اینجا بهش میگم که برای من باید travel detail رو نمایش بدید. travel detail. خب کاری که من اینجا میخوام انجام بدم اینه که این selected رو براش ارسال میکنم، برای این به اصطلاح پارامتر ارسال میکنم. این میشه travel model دو نقطه و selected رو به عنوان پارامتر براش ارسال میکنم. خب میگم من travel مدلی نمیگیرم، میگم final travel model درست travel model و اینجا بهش میگیم که travel model و اینم دریافتش میکنیم اینجا. یعنی میگیم required this dot travel model. خب الان به travel مدل اینجا دسترسی داریم و اون selectedمون به اصطلاح دسترسی داریم و اینجا هم کاری که من انجام میدم اینه که میام set state میکنم و selected رو با به اصطلاح travel مدل ایندکس عوضش میکنم. یعنی میگم که حالا اون ایندکس که کلیک شد بره داخل set state و یه بار دیگه اون بالا مقدارمون عوض بشه. حالا کاری که من میخوام انجام بدم اینه که بیام داخل travel و اینجا
بیام بگم که اول از همه استک خودم رو فیتش رو بگم stack fit dot expand، بعد یه دونه positioned اینجا بزنم. پازیشن هم میخوام دات فیل باشه، میخوام که کل استک من رو بگیره و میام اینجا. کاری که من اینجا انجام میدم اینه که یه ایمیج asset میزنم اینجا و بهش میگم که travel model dot back image رو من نمایش بده. خب بریم هات ریلود بگیریم ببینید که چطور میشه. خب میبینید که خیلی زیبا میاد اینجا، به اصطلاح اون عکس رو به من نمایش میده. کلیک میکنم میبینید که بله با کلیک کردن منم عکس‌ها عوض میشن. خب رو هر کدوم که کلیک بکنم اونجا عکسای بالای ما عوض میشن. کاری که من میخوام انجام بدم خیلی بالا، میخوام بیام اینجا و ارتفاع از کف رو مثلا بکنم 50 ببینم چطور میشه. آها خب اینجا کاری که من باید انجام بدم شاید درست باشه. حالا من اینجا ترافل دیتیل خودم بهش میگم که شما باید باکس فیت دات فیل یا کاور بشی مثلا و ببینیم چطور میشه. بله الان کاور شد. پس میبینیم همون 100 خوب بود، 50 نباید 50 میکردم، اینجوری 50 شاید زیاد باشه 70. خب موردی که الان ما اینجا داریم اینه که میبینید که رو هر کدوم که کلیک میکنیم اوکی میشه و به اون صفحه میره. من میام اینجا اسکافولد خودم رو هم بک‌گراند ایمیج colors dot black ببینم بهش بدم ببینم چطور میشه. colors dot black هم میتونه خوب باشه براش و رو هر کدوم که بزنیم جابجا میشه. حالا مورد بعدی که من میخوام پیاده سازی بکنم اینجا اون حالت اینی که مثلا برج ایفل بیفته رو متن. خب یه متن این وسط داشته باشیم به نام پاریس مثلا نامش، یا اینجا روم و این بخش اضافه بیفته رو متن. میخوایم این کار رو انجام بدیم توسط اون فرانت ایمیج ها. خب کاری که من اینجا انجام میدم اینه که میام یه دونه از این کپی میگیرم و میام اینجا پیستش میکنم از اینجا تا اینجا. بهش میگم این دفعه شما باید بیای فرانت ایمیج رو به من نمایش بدی. یا هات ریلود میگیرم میگه تقریبا هیچ فرقی نکرده. خب دقیقاً الان همونایی که بودن هستن و هیچ فرقی نکرده. خب حالا من میام چیکار میکنم؟ این وسط یه دونه پوزیشن میزنم و یه دونه تکست نمایش میدم به کاربر و بهش میگم که مثلا این تکست شما باید travel model دات تکست باشه یا تا دات نیم باشه، درسته؟ و اینجا میام بهش میگم که میگه خب اندازم چی باشه و اینها. بهش میگم از left مثلا 20 تا، از right هم 20 تا و از تاپ هم 20 تا شما فاصله بگیر. بعد اینو در داخل یک فیتد باکس میذارم ببینیم که به چه شکلی در میاد. من اینو میذارم داخل یک فیتد باکس، کپی. میبینید که بله الان حالا من یه سری استایل هم بهش بدم قشنگتر هم میشه. من اینجا میام استایل میدم بهش، میگم که تکست استایل و به اصطلاح کالرش رو میدم colors dot white colors dot من اشتباه دارم میکنم یعنی colors dot متریال. خب یا ریلود میبینید که سورس کوریر رو برای من چاپ کرده. حالا من یه ذره مثلا میتونم فاصله از بالا رو بیشتر بکنم، اینو بکنم 30 تا که یه ذره بیاد اینجا. سیدنی اوکیه تقریبا. حالا سینگاپور و مثلا کوالالامپور ژاپن. خب یه ذره اینجا متنمون بهتر بگم که خیلی فیتد باکس وقتی میشه من اینجا یه هایت به این بدم، هایت مثلا 100 به این بدم، تو اون هایت برای من بنویسه. خب کوالالامپور، پاریس، روم، سینگاپور، ساوث کره، سیدنی، تایلند و حالا همه شهرها رو میبینید که الان چه اتفاقی افتاد اینجا. این عکس بک‌گراندمونه، ما رو عکس بک‌گراند اون متن گذاشتیم و روی اون متنمون دوباره اومدیم اون عکس فرانتمون رو گذاشتیم. برای همین این عکس فرانت میفته رو متن. الان مثلا اینجا میبینید که این عکس فرانت است افتاده روی ژاپن، رو متن ژاپن و این ژاپن خودش رو عکس بک‌گرانده. یعنی اگه من اینجا الان اینو کامنت بکنم و دوباره ببینید میبینید که الان ژاپن بالای صفحه است. نکنید الان پاریس روی
این متن پاریس روی عکسه. اینجا ببینید ای من سفیدیش رفته روی این وایساده. و حالا میتونید ببینید اینجا مثلا سنگاپور رو میبینید یا اینجا رو میکنید تو ساوث کره اومده بالاش. خب ولی دوباره من بیام اینجا مثلا توی همین ساوث کره شاید بیشتر مشخص باشه و من اگر اینجا الان این حرکت رو بزنم میبینید که متن من میفته پشت. چرا؟ چون که این فرانت ایمیج منه و اومده افتاده روی عکس. خب به این شکل ما این کارو انجام دادیم. کاری که من اینجا میخوام انجام بدم، اولین مورد اینه که در جابجایی بین اینا میبینید که خب خیلی سریع دارن جابجا میشن. خب من میخوام با یه انیمیشن این عکس عوض بشه، نمیخوام اینقدر راحت و سریع بینشون جابجا بشه. میام اینجا در داخل travel detail میام اینجا اینو میندازم داخل یک animated switcher. خب ببینیم این از ما چی میخواد. الان از ما یه دونه دیوریشن میخواد، بهش دیوریشن میدم. دیوریشنشو مثلا میذارم 500 میلی سکندز و 500 و اینکه علاوه بر اینکه این کار رو انجام دادم من باید بیام به این ترافل دیتیل خودم هم یک کی بدم. اینجا بهش میام میگم کی و کی، اینجا بهش میام میگم selected dot name مثلا رو به اینو به عنوان کی در نظر بگیره که این کلیدهاشون متفاوت باشن. خب حالا جابجا میشیم میبینید که بله با animated switcher ما بین این صفحات جابجا میشیم. حالا شما میتونید که تایمش رو بیشتر بکنی، بیا اینجا و به این شکل بین صفحات جابجا بشی. مورد بعدی که ما میخوایم اینجا انجام بدیم اینه که من میخوام به اصطلاح از این ساوث کره که شما میبینی این به اصطلاح عکس ها با انیمیشن به سمت چپ و راست برن، یعنی با انیمیشن جابجا بشن و روی این متن من چپ و راست برن. یا مثلا اینجا روی سیدنی هستیم، این به اصطلاح عکس بک‌گراند و فرانت من روی این متن من به صورت انیمیشن به چپ و راست منتقل بشن. خب کاری که من اینجا میخوام انجام بدم اینه که میرم توی دیتیل و اینجا یه دونه اینو تبدیلش میکنم به stateful widget. اینجا میام single ticker provider state mixing رو اضافه میکنم. بعد میام اینجا یه دونه animation controller می نویسم و میگم late animation controller به نام animation controller و اینکه در داخل init state میام این animation controller رو خودم رو پر میکنم. میگم animation controller مساوی با animation controller this و اینجا بهش duration رو میدم duration seconds و سکندش رو میذارم 10. خب حالا کاری که من اینجا میخوام انجام بدم میام این استک خودم رو میندازم داخل یک animated builder ویجتی رو اینجا پیاده‌سازی میکنم به نام animated builder و این animated builder برای ما یه دونه از ما بیلدر میخواد که بیلدرش هم به ما یه دونه کانتکست میده و یه دونه اسنپ شات. خب بعد از اون من میام اینجا ریترن میکنم آن ویجتی که قبلا داشتم استک خودم رو. انیمیتد بیلدر یه دونه انیمیشن هم میخواد که خب من اینجا انیمیشنش رو اینجا وارد میکنم، میگم انیمیشن کنترلر. و مورد بعدی این که در مورد این پوزیشن فیل و چپ و راست هاشو میخوایم با هم دیگه صحبت بکنیم. اولین مورد این که من اینجا یه دونه به اصطلاح وریبلی میسازم به نام موومنت مثلا مساوی با -100 قرار میدم. این رو -100 و این موومنت رو میدم به اصطلاح به لفت و رایتمون. موومنت البته به تکست نه عذرخواهی میکنم، به لفت و رایت به اصطلاح عکس هامون میدم. اینجا رایت و اینو میگیرم برمیدارم کپی میام اینجا قرارش میدم. یا ریلود. خب میبینید که عکس هام بزرگتر شدن، یعنی دیگه -100 شدن، یعنی رایتش اومده تا اینجاها مثلا، لفتش هم اومده تا اینجا، یکم -100 شده و از چپ و راست زده بیرون. حالا کاری که ما باید انجام بدیم اینه که بهش بگیم که خب آقا الان شما باید مثلا از سمت راست حرکت بکنی بره به سمت چپ، راستت کمتر بشه و
از اون ور هم چپت رو به اصطلاح راستت رو بخوای بری به این سمت، راستت باید کمتر بشه و چپت باید بیشتر بشه. اینو ما چطور پیاده سازی بکنیم؟ خب قبل از اینکه اینو ما پیاده بکنیم حواستون باشه که اینجا در متد دیسپوز حتما شما تشریف بیارید و انیمیتد کنترلر خودتون رو دات دیسپوز بکنید و ما این رو به این شکل پیاده سازی میکنیم که میگیم موومنت ضرب در انیمیشن کنترلر دات ولیو و اینجا هم میایم میگیم که موومنت ضرب در یک منهای انیمیشن کنترلر دات ولیو. خب یا آتریلود من اینجا البته این دوتا رو به پوزیشن فیلد پایینی هم من میدم و البته جای اینها باید بنویسم، بهش میدم یا آتریلود میگیریم و اینجا من انیمیشن ریپیت رو کال میکنم. ریپیت یه استارت بکنیم. خب میبینید که برای من داره انیمیشن اجرا میشه و میبینید که این عکسه داره از بالای مثلا متن گذر میکنه، رد میشه مثلا یک انیمیشن. ولی اینجا یه مورد دیگه هست، نکنید وقتی که این میاد و به اصطلاح به انتها میرسه چه اتفاقی میفته؟ نکنید به انتها میرسه دوباره از اول شروع میکنه. نکنید به انتها که میرسه 10 بشه دوباره از اول شروع کرد. کاری که ما اینجا انجام میدیم داخل انیمیشن ریپیت میایم میگیم که ریورس رو برای من ریورس رو شروع میکنیم. این ریورس رو شروع کردن به چه معنی؟ یعنی که به انتها رسیدی دوباره از همون سمت برگرد بیا سمت مقابلت. یا مثلا الان من روی روم میرم، میبینید که روم از روی متن رد میشه انیمیشن تور و دوباره وقتی به انتها میرسه ناکنید چه اتفاقی میفته؟ دیگه از اول شروع نمیشه، همون مسیر رو داره برمیگرده. الان به این شکل شما میتونی برای خودت انیمیشن جذاب پیدا کنید. باحال نشد الان به نظرتون؟ الان ساوث کوریا رو نکنید، این ساختمانی که روی متن بود به صورت انیمیشن تور داره از روی متن گذر میکنه، وقتی هم که به انتها برسد دوباره از همین سمت شروع میکنه به اومدن. نکنید به همین شکل و به همین زیبایی. امیدوارم که این آموزش براتون مفید بوده باشه. من اگر نیاز داشتید سورس کد رو هم داخل گیت هاب براتون میذارم، شما میتونید دریافتش بکنید، ولی بهتون پیشنهاد میکنم که حتما آموزش رو ببینید و ازش استفاده بکنید. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه. از وقتی که در اختیار بنده گذاشته بسیار شما ممنونم. شما رو به خدا میسپارم تا ویدیوی بعدی. خدا یار نگهدارتون.